بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام و ادب خدمت شما دوستان عزیز. امیدوار هستم که خوب و صحتمند و سر حال و دور از گزند روزگار باشین. خب دوستای عزیز، در این ویدیو قرار است که طریقه دیدن لایف در تیک تاک در کشور افغانستان و ایران آموزش بدم. که شما چطور میتونین در کشور افغانستان و ایران لایف تیک تاک را تماشا بکنین بدون کدام مشکل. پس تا آخر ویدیو همراه ما باشین. دوستای عزیز، شما میدونید که در کشور افغانستان و ایران شبکه تیک تاک ممنوع و محدود شده و شما نمیتونین بدون فیلتر شکن و بعض مسائل دیگه حتی واردش شوین، چی برسه به که لایفش تماشا بکنین. که امروز ما خواستم که مشکل را حل بکنم و خواستم چیزی که میفهمم همراه شما شریک بکنم تا مشکل شما حل شود. خب شما دوستا تماشا بکنین. ما فعلا در کشور افغانستان شهر مزار شریف موقعیت دارم و بدون کدام چیز دیگه وقت وارد تیک تاک میشم گزینه لایو برای ما موجود می باشه. ای بدون کدام از اینکه تنظیمات داشته باشه در داخل خود تیک تاک، بدون کدام ستینگ، هیچ کدام چیز نداره. فقط یک برنامه است که ما در داخل کانال تلگرامی را اپلود میکنم، قرار میتم و لینکش را برای شما در آخر ویدیو میگذارم یا در قسمت دیسکریپشن یا در قسمت کامنت ها. امو لینک را ما پین میکنم، یعنی سنجاق میزنم که شما بتانین براحتی وارد کانال تلگرام شده و او تیک تاک را دانلود بکنین. نگفته نمانه که شما باید فعلا تیک تاک که دارین ای را پاک بکنین، بعدا او را دانلود کرده و نصب بکنین. در غیر از او، فرض مثال اگر ای تیک تاک هم باشه و او را هم شما بخواین که به سر از او انستال بکنین، به مشکل برمیخورین. که شما میتونین که در قدم اول او را حذف بکنین و بعدا دیگر انستال بکنین. تیک تاک که در داخل تلگرام قرار میتم. خب دوستای عزیز، ای به این شکل کار میده و نگفته نمانه که بعضا میگن فروشگاه موبایل برو انواع وی پی ان ها را دانلود کو یا دیگه قسم برنامه ها را. اصلا نگم نیست دوستای عزیز، هر نوع وی پی ان که باشه مشکل نداره. ما فعلا یک وی پی ان بسیار مشهوره که با نام 1.1.1 از این وی پی ان ما از طریق قضی وارد تیک تاک میشم و لایف را میبینم بدون کدام بندش با اینترنت بسیار خوب. و شما میتونین از طریق فروشگاه تلفنتان وارد فروشگاه شوین و سرچ بکنین. هر نوع وی پی ان باشه مشکل نداره. فرض مثال این وی پی ان هم سبک است، هم بسیار مشهور است و شما میتونین که با یک سرچ ساده در پلی استور ایره دانلود بکنین و نصب بکنین. دوستای عزیز، خب دوستای عزیز، شما وقتی که وارد پلی استور شدین، از قسمت پلی استور نوشته میکنین 1.1.1.1. وقتی که نوشته کردین 4 دانه 1 روی گزینه سرچ میزنین و جستجو میکنه. اولین برنامه که برای شما پیشنهاد میده امو برنامه است که شما باید نصب بکنین. به این شکل برنامه می باشه. از قبل من نصب کردگی دارم، نمیخوایم که حذف بکنم دوباره نصب بکنم و شما میتونین که این برنامه را دانلود و انستال بکنین در روی تلفنتان و این برنامه در آیفون و در اندروید قابل دسترس می باشه. خب وقتی که این برنامه را نصب کردین، به این شکل یک صفحه برای شما میآید و شما کافی است که روی این گزینه بزنین، روی مبینی و تیکش فعال میشه. بعدا بسیار سریع کانکت میشه و در قسمت بالا شما میبینین که یک علامه کلید ظاهر میشه، یعنی که شما موفقانه با وی پی ان متصل شدین. بعد از اینکه شما متصل شدین با وی پی ان، شما میتونین که وارد تیک تاک که در قسمت تلگرام ما بر شما ماندیم او را دانلود کرده، نصب کرده و وقتی که او را نصب کردین از طریق از او میتونین که شما لایف را ببینین. بعد از او وارد تیک تاک میشین به این شکل و بسیار راحتی میتونین که تیک تاک را تماشا بکنین. و از این قسمت روی گزینه لایف میزنین و میتونین که انواع لایف هایی که موجود است شما تماشا بکنین. موفق و بهروز و پیروز باشین دوستای عزیز. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدارتون.